در روز دوم کورس بازآموزی که با تشبث اکادمی اداره‌کنی دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و در همکاری با اجنسی خدمت دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از روی برنامه نقش جماعت‌های شهرک و دهات در رشد اجتماعی اقتصادی محل تشکیل گردیده بود، رئیسان جماعت‌های شهرک و دهات شهر پنجکند، ناحیه‌های عبدالرحمن جامی و روشن از جماعت دهات خلیفه حسن، جمعیت دارای مسئولیتش محدود شیراز دیده نموده از فعالیت کارخانه از نزدیک شناس شدند. در این جماعت مهمانان همچنین از گرمخانه ابراهیموف جمعبای بازدید به عمل آوردند. سپس مهمانان از فعالیت کارمندان جماعت دهات خلیفه حسن شناس شدند. رئیس جماعت دهات خلیفه حسن خوشوقت‌زاده ارکین دایر به فعالیت این جماعت معلوماتی مختصر داد. مهمانان همچنین از آثارخانه تاریخ و مدنیت شهر پنجکند و پنجکند قدیم دیده نموده از تاریخ این موضع سیاحی معلومات‌های مفصل دریافت نمودند. سپس مهمانان به جماعت دهات کاسه‌تراش رفته با فعالیت کارمندان این جماعت نیز آشنا شدند. اشتراکچیان کورس سیاری آموزشی در ادامه سفرشان به شهر پنجکند از کاخ لایق نیز دیده نمودند و توجه آنها را نقش و نگار این بنا به خود جلب نمود. همچنین مهمانان از مؤسسه دولتی آثارخانه جمهوری تاریخی و کشورشناسی به نام استاد ابو عبدالله رودکی دیدن کردند. اینجا کارمند آثارخانه روحل و فیروزه عاید فعالیت آثارخانه به مهمانان معلوماتی مفصل داد. سنه 25 سپتامبر کورس سیاری تجربه آموزی در مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر جنبست گردید. در جنبستی کورس معاون یکم رئیس شهر محمد صادر سفرزاده، معاون دیرکتور دانشکده تکمیل اختصاص و بازآموزی خدمتچیان دولتی عبدالخالق سفرов و سردار شعبه تحصیلات خدمتچیان دولتی میرشراب ناصرov اشتراک و سخنرانی نمودند. در جنبستی کورس 28 نفر رئیسان جماعت‌های شهرک و دهات شهر پنجکند، ناحیه‌های عبدالرحمن جامی و روشن بعد از صحبت سنجش صاحب گواهنامه گردیدند. گزارش صبرین اکرم و وشو حسین صالحov.